بچه افغان هستم و جنگیدن کارم از جنگیدن با زندگی و مشکلات و کار غم خنده میکنم و ولی خسته هستم و خسته تر ببیده ای و جوانی شدیم در بده خانه این دیگه در داخل بیک من در پشتیم مجبوریم تا آخر آمد دستم امر پشتیم در جوانی پریدیم از سر دیوارای من خدا در داخل خود خفه کردیم و کشتیم تنی ما سر کار فکر ما کجاست خدای تو بگو روزای خوب ما در کجاست دل ما از افغان بودن زیر شد جوانیم ولی دیگه درون ما پیر شد خلاص ما محکومیم در این نوع زندگی خاطرات خوبی نداریم از خورد ترکی در ملک ما جنگ بود پادشاه تفنگ بود انفجار آدم اللهش لنگ بود شاهزاده غمی دمنی واقعی هیچ کسی در این جهان مثل ما ندید کلان شدیم فهمیدیم افغان بودن دلیل زود سفید شدن موهای پدرهای ما را چاره چی بود شاید کار تقدیر است پای ما همیشه در مشکل غم گیره ما افغان هستیم و وارث حکم ده محکوم به بیداری در این شوای سر محکوم بیداری در این شوای سرد